زویا، کجا داری میری؟ از جایی که اومدم و میخوام برای همیشه بمونم. داری میری خونه‌تون؟ چرا؟ عدنان منو طلاق داده. طلاق داده؟ چی داری میگی؟ خاله شما چطور شده؟ همین چند لحظه پیش جلوی شما و عمو طلاقم داد. جلوی من یا کس دیگه ای 3 بار تکرار نکرده. ببین زویا، اگه از چیز دیگه ای ناراحتی اونو بگو. تو رو طلاق نداده. جلوی من یا کس دیگه ای عدنان 3 بار که تکرار نکرده. عدنان طلاقت نداده. تو از وقتی ازدواج کردی اومدی فقط دنبال ایرادای اونی. به خودت هم یه نگاهی بکن. تو براش چی کار کردی؟ شما چی میخواین بگین؟ ببین زویا، وقتی مرد تو خونه آرامش نداشته باشه بیرون دنبال این آرامش میگرده. بعد تو خودت داری بهش این فرصت رو میدی. جلوی خودتون عدنان طلاقم داد خاله. چند بار گفت؟ 1 بار. با 1 بار گفتن نمیشه طلاق داد دخترم. تو الکی داری بزرگش میکنی. من نمیتونم باهاش زندگی کنم. اون طلاقم داده. باشه، این حرفا رو ولش کن. یه کاری کن، چند روز بذار برو خونه مادرت. چند روز اونجا بمونی حالت هم خوب میشه. این حرفا رو هم از سرت بیرون میکنی. به راننده میگم برسونتت.
چی شده؟ برای چی صورتت همش غمگینه عزیزم؟ برای چی ازم میپرسید؟ شما که خوشحالی. وقتی تو خوشحال نیستی من چطور خوشحال باشم؟ من نمیدونم چجوریم. زویا برای چی اینطوری حرف میزنی؟ مردم قیافتو که میبینن از من سوال میکنن. کدوم مردم؟ همونا که میان تو اتاق استخاره شما؟ توبه کن، تو رو خدا توبه کن. در مورد اشاره های خدا اینطوری نمیگن دخترم. برای همین آرامش نداری. باشه حالا بگو ببینم، اون دعایی که برای عدنان دادم و خوندی؟ فرقی هم کرد؟ ببینم کدوم دعا رو میگید؟ با این دعاها تا امروز چی به دست اومده؟ همه به اینا میگن جادو، به منم میگن جادوگر. زندگیم هیچ فرقی نکرده، همونطوری حالم بده، هیچی نشده. با شکستن دل یکی من هیچ وقت نمیتونم خوشبخت بشم مادر. گناه بزرگی رو انداختی گردنم. استخاره که خوب اومد، پس اینا چیه به سرم اومده؟ شما که استخاره کرده بودین، پس چرا طلاق هم داده؟ چی؟ اون طلاقت داده؟ شاید طلاقت داده. خب تو حتی مطمئنم نیستی، بعد مطمئن داری میگی طلاقت داده. آره؟ زویا. بله مامان، دوباره چی شده؟ مثل اینکه عدنان دیشب زویا رو طلاق داده. چی؟ طلاقش داده؟ بعد شما الان داری اینو بهم میگی؟ خب دیشب فرصت نکردم بهت زنگ بزنم، ولی ببین من اینجا همه چی رو جمع و جور کردم. مامان آخه برای چی فرستادیش اینجا؟ دیگه تو حواست باشه دیگه. برو ببین یه وقت چیزی به پدر و مادرش نگه. این عدنانم عجب کارای عجیبی میکنه ها. شما هم فرستادیش اینجا، من چی کار کنم آخه؟ باشه خیلی خوب، من برش میگردونم مامان. مامان من که چیزی به ذهنم نمیرسه. سلام، خوشحالم میبینمت زن داداش، بازم امروز اومدی. چطور؟ مگه نمیتونه بیا؟ نه میتونه 1000 بار بیاد اینجا، ولی هر روز خونه مامان اومدن ارزششو کم میکنه. برای همینه که منم زیاد نمیرم خونه مامانم، چون شما هم ناراحت میشین. باید حواسمون به زندگیمون باشه. بگذاریم. حالت چطوره؟ حالم خوبه. من داشتم میرفتم بوتیک، کاری داشتی اومد اینجا؟ من میرم سمت خونه، میتونم برسونمت؟ نه من امروز اینجا میمونم، از خاله اجازه گرفتم. ولی من الان داشتم با مامانم حرف میزنم، گفت حتما برسونمت به خونه، داره براشون مهمون میاد، تو باید حتما باشی. آره دخترم، امروز پاشو برو خونه. چیزی مهمتر از رسیدگی به زندگیت نیست. فردا به هم زنگ بزن، زلفی رو میفرستم بیاد دنبالت بیارتت. من بیرون منتظرتم. بیا فعلا خاله. اینو ببین اینجا داره چه کیفی میکنه. نه به فکر ماست نه شوهرش. هر وقت دلش بخواد هر جا بخواد پا میشه میره. دخترم من مطمئنم چیزی به خانوادت نگفتی که بخواد زندگی تو خراب کنه. یه کاری کن، فردا بیا با هم بریم دفتر. همونجا سرت گرم میشه، همونجا میذارمت سر یه کار. تو از ما بیشتر تحصیل کرده ای. پول در بیار و مثل ما خوش باش. سر کار؟ سلام خانوما. شکر خدا زود اومدی خونه. ببین دیگه برای این وقت بذار، فهمیدی؟ دیگه هیچ گله‌ای ازش نمی کنی. من و مجیب باهاش حرف زدیم. بله ماما، فقط برای اینا وقت میذارم. حالا اگه موضوع وقت گذاشتن میای بریم بیرون؟ آخه الان که خیلی دیره. نه ساعت 11. کجا دیر شده؟ دخترم پاشو برو، ما اینجا برای ساعت مشکلی نداریم. هر وقت دلت خواست بیا، هر وقتم دلت خواست برو. بعدش هم اگه قراره برای زویا وقت بذارم نباید ساعتو ببینم که مامان. آره پس پاشو زود حاضر شو، یه جایی میریم. پاشو برو حاضر شو. پاشو برو دیگه. راستی حسابی آماده شو به خاطر من.
لطفاً مامان کمکش کنید دیگه. باشه پسرم، من خودم میبرمش و بهش میگم که چطوری باید آماده بشه. آره داریم میریم. آره همینه. خوبه. کدوم لباسو بردارم؟ اینا همش برای زمستونه. اینقدر آستیناش بلنده که خدا به خیر کنه. این چیه؟ این شاله؟ آره فکر کنم شاله. عین زیرانداز قشنگ. اینم داره. این چیه زویا؟ بابا این لباسا رو بده بره. من میرم بالا، میرم یکی از لباسای سنمو برات میارم که بپوشی. گفتین لباس سنم؟ آره چیه مگه دخترم؟ تو و سنم تقریبا یه سایزید. میرم برات میارم. باشه؟ اینو بپوش سویا. ببین چه لباس قشنگیه مگه نه؟ زود بپوشش حاضر شو. خاله یعنی واقعا منو طلاق نداده؟ بابا بهت گفتم که اصلا همچین چیزی نشده. برای چی سر حرفای الکی قصه میخوری؟ برای چی یه جوری رفتار میکنی که مردم فکر کنن مریضی روحی گرفتی؟ تصورات توه، هیچی نشده. پاشو اینو بپوش حاضر شو برو. خاله من نمیتونم این لباسو بپوشم. چرا؟ چون سنم طراحیش کرده؟ نه خب این آستین نداره. من تا حالا لباس آستین حلقه‌ای نپوشیدم، مامانم نمیذاره. اینجا نه مامانت هست نه فکرای قدیمیش. این خونه هم از هر نظر از اون خونه سوت و کور بهتره. اینجا هیچ محدودیتی نیست. هر چی دلت میخواد بپوش. فقط باید حواست باشه که عدنان از کدوم خوشش میاد. اون تا حالا چقدر بهت گفتی که تیپ بزنی؟ بعد تو سر حرفای مسخره موندی؟ ببین دخترم، من این مادرتم. هر مادری هم دلش میخواد دخترش سر و سامون بگیره. اگه الانم مامان خودت اینجا بود همین حرفو میزد. باشو دیگه، آفرین، زود حاضر شو. عدنان منتظرت دخترم. اصلا هم از منتظر شدن خوشش نمیاد. پاشو بدو، آفرین بدو. به خیلی خوبه. این لباس خیلی بهت میاد ولی یه چیزیش اضافه است. یه لحظه صبر کن. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. اینطوری. حالا خیلی قشنگ شد. حالا میبینن که من چه زن خوشگل و قشنگی دارم. دیگه همینطوری باش. بیا بریم دیگه. باشه؟ این چه حرفیه که میزنی؟ شالمو بهم بده. تو چیت شده؟ لطفا شالمو بده. هرچی من میگم من همونه. اینطوری بیرون نمیام. بهت گفتم شالمو بده. باشه نکن. بیا ولش کن. بیا.
خیلی دوست داری شالتو بپوشی هان؟ خیلی دوست داری؟ اینجوری دوست داری؟ شالتو میخوای؟ تو اینقدر جرأت کردی که دست رو من بلند کنی آره؟ اینقدر جرأت؟ کار خوبی نکردی. به من سیلی زدی تو؟ من طلاقت میدم. طلاقت میدم. کار خوبی نکردی منو زدی زویا. میکشمت زویا. میکشمت. تا حالا کسی دستش رو من بلند نکرده بود. تو هم چین غلطی کردی؟ عدنان کجا داری میری؟ ببین چی میگم عدنان. زویا دخترم بیدار شو زویا. کریم آب بردار بیار کریم. بله. سود باش آب بیار. چی شده بابا؟ چرا سر صدا میکنی؟ قبل از اینکه قیامت بشه سر صدا میکنه. چی شده آخه؟ اون بیشرف زویا رو زده فرار به قصد کرده. کشت زدتش؟ تو همینو میخوای آره؟ وای خدای من. آب بیار احمق بدو. زویا بدش به من. بفرمایید. زویا بیدار شو زویا. بگیرش. زویا دخترم پاشو. زویا دخترم. زویا صدامو میشنوی؟ این دیوونه کار دستمون میده. زویا دخترم. پاشو دخترم. زویا جان دخترم. پاشو عزیزم. زویا بیدار شو دخترم. پاشو آفرین. چشماتو باز کن. فکر کرده مرده رفته. دارم فکر میکنم اگه دختره واقعا میمرد چی میشد؟ کجا رفته؟ مگه چیزی میگه؟ فرار کرده. هیچ وقت فکرشم نمیکردم همچین کاری بخواد بکنه. اینا همش تقصیر توه. من یا تو؟ تو این بچه رو لوسش کردی. تو الانش هم کلی گند زده. دختر چیزیش میشد چجوری میخواستیم سرمونو بالا کنیم؟ این پسر عوض نمیشه. از اون طرفم این دختره رو گرفتیم برای خودمون مصیبت ساختیم. دخترمونم دادیم به اونا. اگه این دختر چیزیش بشه اونا هم با سنم همون کارو میکنن. اونا آدمای خوبی هن. با سنم همچین کاری نمیکنن. بابا ول کن. هرچی هم که خوب باشن همه خونخواهی میکنن. کدوم پدر شریفی میتونه بچه‌شو ول کنه؟ ببین چی به سرش آورده. حالا این حرفا رو ول کن. بذار فکر کنم چطوری این اتفاقو پنهون کنیم. چه فکری کنیم؟ چی رو پنهون کنیم؟ بابا از کبودی ها معلومه بهش چی گذشته. اون هر روز این دختر رو میزنه.
این دختر صبوره که ساکت میشه. برای همین رابطهشون پابرجاست، وگرنه اون که طلاقش داده. ما فقط داریم با تصوراتمون خودمونو گول میزنیم و چشمامونو میبندیم. زنمو صدا کن. اون این ازدواج رو جور کرده. این موقع آره بهش زنگ بزن، میادش. چند تا عقل خیلی بهتره. بشینیم فکر کنیم این گندو چطور جمع کنیم. بهش زنگ بزن، زود باش. مامان؟ الو؟ سنم دخترم، بابا داره میگه همین الان بیا اینجا. باشه. وای مامان، چی شده که این موقع شب زنگ زدی؟ خب بابا یه کار خیلی مهمی پیش اومده. زود پاشو بیا. ما این کجاست؟ کجا میخواستی باشه؟ خوابیده. منم تو دستشوییم. چی شده حالا؟ بگین دیگه. برای چی باید بیام؟ چرا متوجه نیستین؟ من ازدواج کردم، همینطوری که نمیتونم بیام. اگه میخوای ازدواجت به هم نخوره باید پاشی بیای. زود بیا. چی شده ماما؟ دارم میگم عدنان حسابی. الان را میافتم. زود بیا. خداحافظ. وای خدا. چی گفت؟ اینم که سنم سلام. این وقت صبح کجا داری میری؟ شایدم داری از جایی میای. نه این موقع جایی نبودم. اصلا برای چی موقع بیام خونه؟ ولی خب کجا داری میری؟ خب مامانم به هم زنگ زد، گفت برم پیشش. خیر باشه این وقت صبح؟ خاله یه کار واجب داره، به هم زنگ زد. اصلا برای چی انقدر سوال پیچم میکنید؟ ببین این موقع صبح یا اونایی پا میشن که میخوان عبادت کنن یا اونایی پا میشن که میخوان یه رازی و مخفی کنن. شما لطفاً کاری انجام بدین که واسش بیدار شدین. تو کارهای من دخالت نکنین خاله. وقتی شوهرم مشکلی نداره برای چی شما همش انقدر به هم گیر میدین ها؟ اینجا خونه منه. من باید بفهمم کی کجا میره و چرا. به شوهرت چیزی گفتی؟ اون همه چیو میدونه. اگرم نمیدونست مثل شما اینقدر سوال پیچم نمیکرد. بعد از کدوم خونه دارین حرف میزنین؟ از این خونه؟ جایی که وقتی براش ندارین؟ شما که بیشتر وقتتون رو تو مغازتونید. تو رو به همون خدایی که قبول دارین دست از سر من بردارین خاله جون. لطفاً تو زندگیم دخالت نکنید. به کسی که این غلطا رو کرده زنگ زدین؟ چه لزومی داشت منو صدا کنین؟ خوب میدونین با چه بدبختی پا میشم میام اینجا. گوشیش خاموشه. هیچ خبری هم ازش نیست. یعنی کجاست؟ آخرم این کاراش منو میکشه. همیشه به خاطر کارای اون بیمغز من تو درد سر افتادم. اینم نتیجه ی امکاناتیه که بهش دادی. الان دیگه هیچ کس نمیتونه کنترلش کنه. باشه ول کن. بگو چی کار کنیم. زویا کجاست؟ تو اتاقشه. حالش که خوبه. بابا میگم دیشب داشته خفش میکرده، از مرگ جون سالم به در برده. زندگی من چی میشه؟ یه کاری کنید مامان. هرچی بشه نباید اجازه بدی بیاد اونجا، وگرنه من بیچاره میشم. شما دوتا خواهر و برادر باید زندگیتون رو نگه دارین. منم انجیو رو. اگه اونا خبردار بشن برای هممون خیلی بد میشه. بابا چی داری میگی؟ منم میخوام گند این قضیه در نیاد. اگه اتفاقی بیفته دیگه همه چی تموم میشه. فقط برای تو و عدنان نه، برای هممون بد میشه. خب ببینم کی به تو گفت اینقدر زود این دختره رو ببریش بذاریش سر کار. این خریدایی که صبح تا شب میکنی همه پولش از اون در میاد، وگرنه ماها اینقدر تحصیلات نداریم که بتونیم تو انجیو سمتی داشته باشیم. خب یه آدم دیگر رو میبردی، یه آدم قابل اعتماد. حداقل نمیترسیدیم اگه بره بریز به پاشمون تموم بشه. فقط حواست به بریز به پاشت باشه. هیچکس انقدر نادون یا دیوونه نیست که پولی که سهمش رو بده به بقیه. پس زندگی من چی میشه؟ ما این همه چی رو میندازه گردن من. مامانش از همه بدتره. تو فقط ما رو میترسونی. یه درس بهشون بده.
چی کار کنم؟ شما چیزی به هم یاد دادین؟ هرچی بلدم اونجا یاد گرفتم. شما؟ سلام. علیک سلام. آبجی خاطره؟ بفرمایید. بشینین. اومدم زویا رو ببینم. زویا کجاست؟ آها، فکر کردم اومدین دنبال من که ببینین اینجام یا نه. حالا که دیدین باورتون شد؟ تو اینقدر برام اهمیت نداری. اومدم دخترم رو ببینم. چرا اینقدر بیادبی؟ مادر شوهرته، جای مادر تو داره. زویا کجاست؟ اون الان خوابیده. خوابیده؟ تا این موقع؟ بله، خب راستش دیشب خیلی حالش خوب نبود، برای همین هنوزم خوابه. زویا دختر منه، تا این موقعم نمیخوابه. بعدم اگه حالش خوب نبود چرا به من نگفتی؟ فقط یکم تب داشت. صبح حالش خیلی بهتر شد. چیز مهمی نبود که بگی. خب داداش رو هم با خودتون می آوردین. اون حالش خوب نیست. بعدش هم خب نمیتونه بیاد. زویا کجاست؟ منو تا اتاقش ببرید، باید ببینمش. ایوان نه شما بشینید، من صداش میکنم میارمش. شما مادرید، اون باید بیاد پایین ببینتتون. تشریف داشته باشین. آره برو بیارش پایین. بشینید. حالت الان چطوره؟ من زنگ زدم که مامانت بیاد. میدونم که تو الان خیلی بهش نیاز داری. مامانم؟ اینطوری میری پایین؟ برو لباستو عوض کن، جای کبودیتم بپوشون. آخه برای چی بپوشونم؟ ببین زویا، من بهت قول میدم انتقام این کار عدنانو ازش بگیرم، ولی تا وقتی بیاد تو چیزی نگو. خواهش میکنم جلوی مامانت آبروی ما رو حفظ کن. ببین زویا، تو برای من مثل دخترم سنم عزیزی. من نمیخوام از دستت بدم. لطفاً آبرومون رو حفظ کن. برو. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. بفرما، زویا اومد. مامان، عزیز دلم، حالت چطوره دخترم؟ چی شده؟ زویا، بذار مامانت بشینه. چی شده؟ تب داشتی؟ خب به من زنگ میزدی. آخه برای چی بهتون زنگ میزد؟ من که بهتون گفتم یه تب خفیف داشت، الانم خوبه. خوبی دیگه دخترم. دارم کابوس میبینم. چی شده؟ ها؟ چیزی نشده. منم مثل مادرشم، مگه نه؟ مامان میخوام باهاتون بیام خونه. الان خونه شما. باشه دخترم، اشکالی نداره، اونجا خونه خودته. با هم میریم. برای چی ناراحتی؟ خاطر خانم، دختر شما همینجوریش هم خیلی احساساتیه. شما هم حرفای احساسی میزنید، دیگه بیشتر حالش خراب میشه. خواهر، یکم بذارید اینجا بمونه، بعد ببرید یه ما پیشتون باشه. نه مامان، الان باهاتون میام. الان همین حالا. باشه دخترم، ببین یه چند روز اینجا بمون، بعد میام میبرمت. باشه؟ ببین هر وقت خانواده شوهرت اجازه دادن چند روز بیا پیشم بمون. باشه؟ ناراحت نباش. خیلی خوب، من باهاتون تا بیرون میام. بیاین بریم. خاله، من چند روز اینجا میمونم، شما نگران نباشین. تو قصه نخور، هر وقت دلت خواست به هم زنگ بزن، زود میام پیشت. باشه؟ معین داره زنگ میزنه، ببخشید.
چی شده؟ جلوی اینا خیلی ترسیده بودی. چی شده؟ مامان من نمیدونم چی درسته و چی غلط. دخترم، در اصل شرایط این خونه با شرایط خونه ای ما خیلی فرق داره. آروم آروم همه چی درست میشه. خب ببین، الان دیگه همه زندگی تو این خونه است. نگران نباش. باشه، برو داخل. برو آفرین. منو اینجا نشوندین، دلم داره شور میزنه. معلوم نیست اونجا خاله خاطره داره چی تو گوش معین میخونه. نباید از این موضوع نگران باشی که مامانش چی داره تو گوشش میخونه. یه روز هم نمیتونه از شوهرش دور باشه. یکی هم مثل اون بچه آروم گرفته نشسته. تو به جای اینکه ما رو درک کنی میخوای خونه رو ول کنی بری. درک نداری، اقلا شرم کن. چی شده؟ نشستم دیگه، چی کار کنم؟ آره، بازم بشین تا عدنان بیاد. خیلی خوب باشه. اشتباهشونو میندازن گردن بقیه. معلوم نیست چی میشه. من که حس میکنم زویا این دفعه همه چی رو تعریف میکنه. زندگی عدنان که مهم نیست، ولی زندگی من از هم میپاشه. یکی هم مثل بابات نه نگران زندگی توه نه عدنان. حالا شما نگران کدوممونی؟ برای چی نگران دخترید؟ فقط برای پول، نه چیز دیگه. چی شده؟ چرا ترسیدی؟ مگه چیزی بهت گفتم؟ چی شده؟ چه خبره؟ نه چیزی نیست. ترسیده. برای چی همه تو اینجوری نگاه میکنین؟ برای اینکه گلوشو فشار دادی و فرار کردی. میخواستی بکشیش. تو چطور جرأت کردی؟ ما از این طرف نگرانیم، تو اون طرف گوشیتو خاموش میکنی؟ اگه معین یا خونوادش میفهمیدن یه بلایی سرت میآوردن که یادت نره. این بی کس و کار نیست که کتکش میزنی. چرا منو فقط دعوا میکنی؟ به اینم یه چیزی تو بگی. گلوشو فشار دادی، اون که فشار نداده. مامان من کاری نکردم، ولی این دفعه یه چک زد تو صورتم. من که فقط چی؟ بگو. به من سیری نزدی؟ دستت رفت بالا خودش چک زد؟ بگو دیگه. تو رو داداشم دست بلند کردی؟ یعنی شوهرتو زدی؟ باورم نمیشه. تا الان چیزی نگفته، ساکته. این دختره احساس این نداره. همه مدت دارم به عدنان بد و بیراه میگم. نگاش کن چطور ساکت شده. خجالت نکشیدی رو شوهرت دست بلند کردی؟ خاطر اینطوری تو رو تربیت کرده؟ در مورد تربیت که خیلی سخنرانی میکنه. بهت چی یاد داده؟ که اگه شوهر بگه حاضر شو تو دست روش بلند کنی؟ داشتم فکر میکردم عدنان برای چی کتکش زده. زویا تو با ما چه دشمنی داری؟ سنمی بسه زویا، دیگه هیچی نگو. چقدر فکر میکردم این دختر مظلومه. بهت اعتماد کردیم، نتیجه شو دیدیم. اینم فهمیدیم همه این کارا رو داری از روی عمد انجام میدی. اصل ماجرا چیه؟ ما خبر نداریم. اون دخترایی از این کارا میکنن که ریگی به کفششونه. تو که میگفتی این دختر خیلی پاکیه. الان من چی بگم مامان؟ خودمم نمیفهمم مشکل این دختر چیه. من بهتون میگم این در اصل نمیخواد با من زندگی کنه. همش داره به خاطر یه عشق قدیمیش گریه میکنه. میخواد با اون زندگی کنه. اصلا فکر منم نکرده. این کارایی که داره میکنه اون داره بهش یاد میده. از وقتی اومده تو زندگیمو جهنم کرده. این ظاهرشه که میبینید، پاک بودنش، نمازش، شالش، اینا همش فیلمه. هیچ کدومش حقیقت نداره. مامان، من اصلا نمیتونم با همچین دختری زندگی کنم. شنیدی حالا؟ تو هم اگه ناراحتی؟ باشه میریم طلاقت میدم. طلاق. عدنان دیوونه شدی؟ سلام بابا، فقط منتظر تماسم باشین. همین که گفتم. من بعدا تماس میگیرم. باشه، خدافظ. اما این تویی؟ آره، چرا؟ اینقدر دست باچه شدی؟ اتفاقی افتاده؟ نه اصلا، داشتم با یکی از مشتریام حرف میزدم. آها. حالا ببینم، مامان تو حسابی دیدی؟ آره، مامانم نگه هم داشته بود. سلام، یه چیزی رو بهم بگو. این زویا چه شده؟
همش گریه میکنه، نگرانه، ناراحته. همه چی خوبه؟ چی بهت بگم؟ خب تو قصه نخور. نمیخوام ناراحتت کنم ولی حتما باید بهت بگم. چی شده؟ خب بهم بگو. بیا یه کاری کنیم. اول عمو رو ببریم تو اتاقش، بعدش میشینیم حرف میزنیم. باشه؟ نگران نباش. DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.